کسانی که تو برنامه غذاییشون پروتئین زیادی مصرف میکنند و این پروتئین رو از منابع حیوانی تامین میکنند 4 برابر بیشتر از کسایی که پروتئین کمتری مصرف میکنند و پروتئین رو از منابع گیاهی دریافت میکنند در معرض خطر ابتلا به انواع سرطان ها هستند. اما حتما دوست داریم بدونید که دلیل علمی این موضوع چیه و چه ارتباط علمی بین مصرف گوشت و ابتلا به انواع سرطان ها وجود داره. اسیدهای آمینه که واحد سازنده پروتئین‌ها هستند در پروتئین‌های حیوانی در کنار کراتین که یک ماده شیمیایی موجود در ماهیچه است قرار گرفتن. وقتی که این دو ترکیب در معرض حرارت بالا که خصوصا هنگام کباب کردن و سرخ کردن بهشون میرسه قرار میگیرند با هم واکنش میدن و تولید ترکیباتی به نام آمین‌های هتروسایکلیک را میکنند. آمین‌های هتروسایکلیک به دی ان ای ما متصل میشن، محل تنظیم تکثیر سلول رو تحت تاثیر قرار میدن و باعث ایجاد تومورهای سرطانی میشن. اما اگر همچنان علاقه‌مند به مصرف گوشت خصوصا در نوع کبابی و سرخ کرده هستید، باید بهتون بگم که در واقع هر بار که هزینه ای رو صرف خرید پروتئین‌های حیوانی میکنید با اون هزینه با اون مبلغ دارین سرطان رو میخرید، اون رو وارد سفره خانواده‌تون میکنید، سرطان رو لقمه میگیرین و میخورید.